تابع count A و count blank سه تابع آماری هستند که برای شمارش سلول ها در اکسل استفاده میشن. میدونید فرق این سه تا تابع چیه؟ توی ویدیو در مورد این سه تا تابع با هم صحبت میکنیم. دوستان خوبم سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که با سه تا از توابع آماری دیگه آشنا بشیم. تابع مربوط به شمارش. بریم و با هم شروع کنیم. این فایلی که اینجا قرار دادم، اگر ویدیوهای قبلی رو دیده باشید و به کانال ما سر زده باشید، حتما دانلودش کردید و دارید. اگر هنوز این فایل رو دانلود نکردین، بهتره که زودتر به کانال ما سر بزنید و فایل رو دانلود کنید، چون 15 تا از توابع آماری مهم رو توش قرار دادیم که میتونید با مثال‌های مختلف تمرینشون کنید. اولین تابعی که میخوایم شروع کنیم تابع count هستش. گفتیم تابع count A و count blank هر سه تا برای شمارش استفاده میشن. اما یکی یکی بررسی کنیم ببینیم چه کاربردی دارن و با هم چه تفاوتی دارن. مثالی که اینجا قرار دادم، یک تعدادی کالا داریم و این کالاها هر کدومشون یک کد محصولی دارن. اما لیستی که پر شده، موقع کامل کردن اطلاعات یه سری از کدها وارد نشده. ما میخوایم بدونیم چند تا از این محصولا هستن که کدشون وارد نشده. حالا ممکنه که موقع وارد شدن اطلاعات کار ناقص مونده، یا ممکنه اصلا اون محصول کد نداشته و قراره که براشون کد گرفته بشه. پس بیایید با هم بشماریم ببینیم چند تا از محصولاتی که وارد کردیم کد دارن. خب برای این کار داخل همین سلول من مساوی میذارم و تابع count رو تایپ میکنم. همین که 2 حرف اول رو تایپ کردم، تابع count توی لیست زیر نشون داده شد. دبل کلیک میکنم و اینجا به روش‌های مختلف میتونم بازه مورد نظر رو انتخاب کنم. اولین روش اینه که با موس اون محدوده رو کلیک کنم. یه روش دیگه اینه که اون محدوده رو تایپ کنم، یعنی G4 دو نقطه G23. اگر هم مثلا اشتباه تایپ کرده باشم 24، این باکس به من نشون میده که کمتر یا زیادتر تایپ کردم. باکس آبی رنگ دور محدوده. و روش بعدی اینه که من به کمک کلیدهای ترکیبی انتخاب کنم. اما موضوعی که اینجا هست، وقتی توی یک ستون ما تعدادی سلول خالی داریم، استفاده از کلیدهای ترکیبی یک مقدار سخته. یعنی اگر شیفت و کنترل و فلش رو به پایین رو هم زمان بگیرم، ممکنه که تا انتها انتخاب نکنه. به علت وجود اون سلول‌های خالی نتونه خوب تشخیص بده. اینجا میتونم فقط به کمک شیفت و فلش رو به پایین دونه دونه انتخاب بکنم. و باز هم محدوده رو اینجا به من نمایش میده. اینتر که بزنم تعداد محصولات دارای کد رو میبینم. خب اینجا کدها همه عدد بود. هیچ کدی با نوشته یا با حروف شروع نشده بود. داخل کدها حرفی نبود، نوشته تنها هم نبود. همشون کامل عدد بودن. پس من از تابع count استفاده کردم. تابع count فقط سلول‌های عددی رو بررسی میکنه. یعنی اگر اینجا من یکی از این سلول‌ها رو فرض کنید یک حرف انگلیسی بهشون اضافه کنم، دیگه این از شمارش خارج میشه. این رو دیگه عدد حساب نمیکنه و نمیشماره. الان تعداد محصولات دارای کد رو 11 تا میدونه، در صورتی که این محصول هم کد داره. خب پس ما چیکار کنیم؟ میریم سراغ تابع بعدی، تابع count A. اگر زمانی کدهای محصولاتمون عدد تنها نبود، حالا یا کاملا نوشته بود یا ترکیبی از عدد و نوشته بود، در این حالت بازم تست حساب میشه و ما برای شمارش مساوی count A از دومین تابع count A استفاده میکنیم. فرق تابع count و count A اینه که تابع count فقط عددها رو در نظر میگیره. تابع count A هم عددها و هم نوشته ها رو در نظر میگیره. باز این محدوده رو انتخاب میکنم و اینتر میزنم. الان میبینیم که تعداد 12 تاست. حالا اگر عدد تنها هم که باشه کد باز میشماره،
اگه نوشته باشه میشماره، یعنی نوشته تنها. فرض کنید که عدد هم داخلش نباشه. ترکیب نوشته و عدد هم باشه میشماره. پس count A اینجا کاربرد داره. حالا اگر سوال جور دیگه ای مطرح شده بود، یعنی به جای اینکه بگیم تعداد کالاهایی که کد دارن چند تاست، میخواستیم بدونیم تعداد کالاهایی که کد ندارن چند تاست، در این حالت میامدیم سراغ count blank. اینجا تعداد محصولات بدون کد رو میخوایم. مساوی CO که تایپ میکنم COU count blank سومی ظاهر میشه. دبل کلیکش میکنم و مجدد این محدوده رو انتخاب میکنم. اینتر. اینجا میبینم که 8 تا از کالاها هستن که هنوز یا کد براشون در نظر گرفته نشده یا کدشون جا مونده و وارد نشده توی فرممون. پس اینم 3 تا از توابع آماری که برای شمارش استفاده میشه. حالا اگر ویدیوهای قبلی رو دنبال کرده باشید میدونید که برای استفاده از توابع ما روش‌های مختلفی داریم. یکی از روش‌ها همین تایپ کردن بود. این عمل تایپ کردن رو که ما داخل سلول انجام میدیم بهتره که داخل نوار فرمول انجام بدید، چون بعضی وقتا ممکنه زمان تایپ فرمول نوشته هاتون بره رو سلول های کناری و اذیت بشه، ولی نوار فرمول جای زیادی داره و راحت میتونید این کار رو انجام بدید. یعنی داخل همین سلول کلیک میکنید، بعد داخل نوار فرمول کلیک میکنید و تابع مورد نظرتون رو تایپ میکنید. همه کارهایی که انجام دادیم همونطوره، هیچ فرقی نداره. و باز جواب رو اینجا مشاهده میکنیم. روش دیگه اینه که دوباره داخل همین سلول کلیک کنیم، بیایم سربرگ فرمیولاز، توابع آماریمون رو پیدا کنیم تو قسمت More Functions Statistical و بیایم سراغ تابع Count A یا Count Blank. اینجا هر 3 تا تابع رو داریم میبینیم. انتخابش بکنیم. در این حالت پنجره مربوط به اون تابع باز میشه. میبینید که اینجا نوشته رنج، یعنی اون محدوده‌ای که ما میخوایم شمارش رو انجام بدیم. باز برای انتخاب محدوده هم میتونیم از شیفت و فلش استفاده کنیم، هم با استفاده از موس محدودمون رو درگ کنیم یا خودمون تایپ کنیم. خب الان اگر اوکی بکنم اینجا دوباره جواب رو مشاهده میکنم. اگر دوباره همین دسته استاتیستیکال رو باز کنم، این پایین آخرین گزینه Insert Function هست. این دستور توی همین پنل Function Library قسمت اول قرار گرفته. اگر که موسم رو روش نگه دارم میبینید داخل پرانتز نوشته Shift به اضافه F3، یعنی همزمان کلید Shift و F3 رو فشار بدم باز همین پنجره باز میشه. دوباره کنار نوار فرمول هم fx رو میبینید که همون دستور Insert Function هست. دوباره تو همین سلول کلیک میکنم و به یکی از این روش‌هایی که گفتم Insert Function رو باز میکنم. این پنجره Insert Function هست که تمام توابع اکسل داخلش قرار گرفتن. توی این قسمت میتونید ببینید. الان من تابع count رو باید بگردم و اینجا پیدا کنم و بعد انتخابش بکنم و اوکی کنم. اگر اینجا پیدا نشد توی قسمت Search for a Function یکی دو حرف اولش رو که تایپ بکنم و گو بزنم تمام توابعی که با اون حروف شروع شده میبینم و راحت تر میتونم تابع مورد نظرم رو پیدا کنم. و بعد از اینکه انتخابش کردم و اوکی کردم دوباره پنجره دستور مورد نظر باز میشه و بقیه کارها همون هستش. اینجا رنج رو میبینیم و اوکی میکنیم. مورد بعدی رو اگر بخوام بهتون بگم، دوباره توی فانکشن لایبرری دستور اتوسام رو میبینیم. دستور اتوسام فقط چند تا از توابع پرکاربرد رو قرار داده که ما همش رو یاد گرفتیم. سام، average، max و min و امروز هم که count numbers. count numbers همون دستور count'ه، یعنی دیگه count A و count blank رو اینجا نمیبینیم. اگر count number رو بزنم اون محدوده رو بعضی وقتا میتونه انتخاب بکنه، مثلا اگر زیر اون ستون کلیک کرده باشم محدوده رو درست انتخاب میکنه، ولی اگر توی سلول دورتری نتیجه رو بخوام ممکنه نتونه اون بازه رو انتخاب کنه. در این حالت بازه مورد نظر رو انتخاب میکنم و اینتر میزنم. فقط الان تعداد محصولات با کد رو نشون میده. اینتر که میزنم 12 تا از محصولاتمون کد داره. دستور count داخل اتوسام وجود داره
و این اتوسام جای دیگه توی سربرگ هوم پنل ادیتینگ هم قرار گرفته. پس ما توی این ویدیو با 3 تابع آماری پرکاربرد آشنا شدیم. تابع count A و count blank. تابع count برای شمارش بازه‌ای هست که فقط شامل عدد باشه. اگر نوشته یا سلول خالی باشه در نظر نمیگیره. فقط سلول هایی که شامل عدد هستند رو برای ما میشماره. تابع count A تمام سلول های پر رو میشماره. سلول هایی که شامل عدد، نوشته یا هر چیز دیگری باشن برای ما میشماره. تابع count blank هم فقط سلول هایی که خالی هستند رو میشماره. این 3 تابع جزء توابع آماری یا استاتیستیکال هستند. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.